الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ومعلمنا وحبيبنا وشفيعنا وأسوتنا محمد صلى الله عليه وسلم خاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خواهران و مادران و برادران خیلی عزیز و گرامی، الله مهربان میگفت ادعونی استجب لکم، خوانید مرا، دعا کنید مرا، هیچگاه ناامید نباشید، من صدای شما را میشنوم و دعای شما را قبول میکنم. الله مهربان، ما دعا میکنیم که از همه آن چیزی که برای ما بندگانت مهم هست، این زندگانی با ایمان، زندگانی که رابطه با ذات تو داشته باشد. دوستانی الله مهربان، عزیزان خدا می گفتند زندگانی نتوان گفت حیاتی که مراست، زنده آن است که با دوست وصالی دارد. الله مهربان تا زمانی که برای ما مهلت داده، برای ما حیات بخشیده، هیچگاه از یاد خودت، از اطاعت و از عبادتت الله مهربان ما را دور نگردان، ما را بی توفیق نکن. الله مهربان، ما که از تو حیاتی با عبادت و حیاتی با ایمان میخواهیم، عملهامون، بندگیهامون به درگاهت مقبول بگردان. الله مهربان، هیچگاه برای ما قوت نتید که ما با آن قوه و ما با آن توانایی نافرمانی ترک کنیم. الله مهربان، همه دستهای ما را، پاهای ما را، چشمهای ما را، زبانهای ما را، اندیشه های ما را الله مهربان توفیق نصیب بگردان. پدرهامون، مادرهامون که الحال زیر خاک هستند، الله مهربان رحمت و مغفرت بگردان، روحشون از ما راضی بگردان. الله مهربان، مسافرهای ما را کاراشون در برار و برکت و کشایش نصیب بگردان. بیمارهامون شفای کامل نصیب گردان. الله مهربان، از این دردی که بسیار دامنی پهن کرد و جهان فرا گرفت، الله مهربان جمیع مسلمان های روی عالم، علل خصوص تاجیکستان ما را از این درد الله مهربان دور نگه بدار. ملک ما را، وطن ما را الله مهربان دائم چگونه ای که الحال آسوده ایم،
امن داریم. شکر الله مهربان میکنیم. همین نعمت در تاجیکستان ما بردوام نگه دار. جمعی بندگانی که برای آبادی این سرزمین، برای غمخواری این مردم سعی میکنند، تلاش میکنند، چه از جهت معنوی چه از جهت مادی، الله مهربان جملگی را اولا میلشون و محبتاشون به سوی ذات خدا و بعدا تنی صحت و عمر دراز و آینده های نیک نصیبشون گردان. اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیهم غیر المغضوب علیهم ولا الضالین آمین یا رب العالمین. برادران و خواهران عزیز، امروز هم من سوال هایی که در پیش دارم برای شما جواب میگردانم. یک خواهر از ما پرسیده است که بعد 2 فرزندی که به دنیا آوردم که هر دی اونها دردمند هستند، یعنی فرزندی سالم نیستند، دردمندی اند، بیمارند، با اصطلاح های امروزه اینولیدند یا معیوبند. به سبب آنه که این 2 فرزند معیوب از من به دنیا آمد، شوهر مرا طلاق کرد. این یک مصیبت دیگر این که همون مبلغی را که حکومت گویم دولت برای این فرزندای من جدا کرده است، این را مادر میگیرد و در خودش استفاده میبرد. یعنی از 2 طرف من محرومم. مقصد مراجعت کرده است که حاجی بابا من چیکار کنم؟ اولا خواهرای عزیز، یک چیز دانسته باشین که آیت قرآن میگه و ما اصاب من مصیبت الا باذن الله. چیزی که به سر فرزند آدم می آید او به اراده پروردگار نیست. برای این خواهر عزیز، اولا من خود شما را میگم که شما خیلی روح افتاده این، خیلی دردمندین، زیرا چند ضرب، چند مشکلات دامن شما را گرفته است. با گفت تاجیکای ما با دادگیش هم شکر، با گرفتگیش هم شکر. الله مهربان حضرت نوح علیه السلام در قرآن وصف میکرد که انه کان عبدا شکورا. حضرت نوح اگر چنده که حال خوب نداشت، تمام مشکلاتی که در روی دنیا بود در بالای سر حضرت نوح بود، لیکن بازم این با الله را سپاسگزاری میکرد، شکرگزاری میکرد. برای این خواهر عزیز، شما هم به هر حالتی که شما را الله مهربان بالاتان مصیبت میارد، سختی میارد، شما صبر کنید. انشاءالله بینید که الله مهربان در قرآن ان الله مع الصابرین میگد. یعنی هر کسی که در دنیا در برابر سختی های من وقتی طاقت میکند، صبر میکند، داد نمیگد، شکایت نمیکند، بلکه همش ای نزد من میبیند، الله مهربان میگه که داند که من در پهلوشم. یعنی زود است انشاءالله که شما این مشکلاتون مراجعتی به الله کنین، الله مهربان میگه زود است که من ترا از این حالت بیرون میکنم. ولی تا زمانی که در این حالت شما را نگه میدارد، برای شما آنقدر اجر و ثواب میدهد که
فقط بنده ایرا که نمی بیند، احساس نمی کند، پس از مشکلاتاش فریاد و داد می زند. اگر ما دانیم که در نامه اعمال ما در عوض این سختی ها از نزد الله چه اجر می رسد، شاید گوییم که خدای مهربان تا زمانی که عمر دارم مرا از داخل همین مشکلات بیرون نکن. برای همین خواهرای عزیز، برادرای خیلی گرامی، به سر کدام شما چی سختی می آید، همیشه به الله مهربان مراجعت کنین که خدای مهربان به همین مشکلات و مصیبتات همش ده شکر گزارم. میگه در زمانهای یکی از پیامبرای پیشین یک نفری بود است بسیار فرق کننده بود است بین مردم در جهت عبادت. باره میگه پیامبری همون زمان آگاهی پیدا کرد که همون بنده یک مصیبت بر بالاش آمده است. میرود که میبیند درنده شاید شیر بود، پلنگ بود، تمام عضو همو را کند است. یعنی چقدر خونالودش کرده است، همه گوشتای بیرونش در بدنش در بیرون کرده است. وقتی پیامبر اون زمان میگه آمد حال این بنده را دید و این بنده بسیار گویم به یک وزدینی روز میگذرانید، میگه پیامبر به الله مهربان مراجعت کرد که خلاص من این بنده را میدانم که بسیار بنده اطاعتکار، بسیار بنده خدا ترس او این مصیبت بهر چی باشد؟ میگه از الله مهربان به این پیامبر وحی آمد که این بنده از من یک مقامی را طلب کرد. بین یک مکانی را طلب کرد در جنت که اگر همین مصیبت نمیدادمش به همون مقام و به همون مکان نمی رسید. یعنی به همون مقامی بلند و مکانی بلندی که این بنده باید برسد فقط به مصیبت برسید. برای همین خواهرای عزیز، برادرای خیلی گرامی، شما در مصیبت‌های بالاتون می آمدگی مانده نشین، خسته نشین، الله را سپاسگزاری کنین، شما دستاتون را بردارین، الله را بگین که الله مهربان ما صدقه مصیبتت میشیم، صدقه بلاها میشیم، صدقه این بیماری ها و این سختی ها میشیم. ولی الله مهربان مقصد من تاب همین را ندارم، طاقت همین را ندارم. خدای مهربان همین را مقصد از بالای سر من دور کن. اگر الله مهربان وعده ها است در حدیث های پیامبر که زود است که او را بالای سر دور میکند، کی دور کرد، ولی در آن قدر روزی که مبتلا بودی خیلی پاداش اجر گرفتی. برای همین یعنی مردم پیشین وقتی که میفهمیدن که در مشکلات چقدر ثواب و اجره، هیچ وقت دعا نمیکردن که مشکلات بالای سرشون بگیرن. میگه یک زن پیش پیامبر گرامی آمدن، گفتن حضرت من بیمارم، دعا کن که خدای مهربان مرا شفا دهد. گفت چی بیماری داری؟ گفت بیماری انا اپیلپسیا. مردم تاجیک ما شیطانمشت میگن، یعنی در زمین میغلطه، زبانش در حلقش میرود، از دهنش خف بیرون میشود. پیامبر گرامی گفتن اگر من دعا نکنم و با همین بیماریت دنیا را پدرود بگوی، اولین ملاقاتی که تو میکنی با الله مهربان است در عوض همین دردی که داد است. یا ایرا میخوای یا حاضر دعا میکنم الله مهربان درد وجود دور میکنم. میگه این مادر گفت نه، گفت دعا نکن. گفت پیامبر گرامی بگذار همین بشارتی که شما دادین که اولین دیدار من،
اولین ملاقات من با الله هست، بگذار همین باشد. فقط یک دعا کن که زمانی که من در زمین می افتم، همین کرته من یعنی دامن من مقصد بالا نآید که تا که نفر مقصد بیگانه زیر دامن مرا ببیند، تا من از الله مهربانم در او حالت شرم میکنم. بینین برادرها و خواهرای عزیز که مردم برای در مصیبت ایستادن چی دعاهای میکردن، چی مشکلاتهای را بگردن میگرفتن. از این لحاظ خواهر عزیز، دوستای خدا میگفتن در محبت هر کی او دعوا کند 100,000 امتحان بر وی کند. چون بود صادق کشد باری جفا، چون بود کاذب گریزد از بلا. البته الله مهربان بندگانش امتحان میکنن، کنی همو دعواهای کمیو میکنن، کنی همو صدایی که اینا میگه الحمدلله ما مسلمانیم، ما بنده خداییم، ما الله را دوست میداریم، ما برای شریعت الله من جان ما نمیتیم. الله مهربان یک مصیبت و مشکلات بالاش میرد. کنی همین دعوای همین آدم حقیقت دارد یا نه؟ بین شاعر چی گفت؟ گر بود صادق کشد باری جفا، چون بود کاذب گریزد از بلا. انا اینجا اگر دعوامون حقیقت داشته باشد شکرگزاری میکنیم، اگر دعوامون حقیقت نداشته باشد الکی خدامون نشان میتیم که یعنی این بندگی و دعوای من همه در نوک زبان است، در قلبم از این چیز مقصد یکان اثری وجود ندارد. از این لحاظ خواهر عزیز، اولا من شما را مصلحتم همین است که شما صبر کنید، شما صبر کنید. ولی مصلحت دیگرم همین است که همون مردی که شما را به خاطر فرزندای معیوب طلاق داده است، این نفری هست که پیش الله مهربان روز قیامت الله راستش میکند و این جفاها و این سختیها و این بیرحمیهایی را که در راست شما کرده است، در راست فرزندای معیوبی تو کرده است که این فرزندای وی هم حساب میخورد، این را یکایک جواب میگه. شما میدانید که پیامبر گرامی گفته است اینی احرج حق ضعیفین الیتیم و المرأه. گفته است روز قیامت ای پشت دو آدم بدبخت من پیش الله مهربان شکایت میبرم. برادرها خوب اهمیت این که وقتی ای پشت یعنی دو کس، این دو آدم آدم بدبختن یا دو آدم آدم بی سعادتن، این دو آدم گویم که با قول امروزه تاجیکا خدا زده هن. از پشت این دو آدم من شکایت میبرم که خداوند جزای این دو کساتیت. اگه شما تصور کنید که وقتی بالای شما پیغمبر شکایت میبرد، الله با تو چی مناسبت میکنه؟ حال چی میشود؟ میگه اصحاب پیغمبر همه در ترس بودن که یکی از همین نفرها ما نباشه. گفتن حضرت این دو نفر کیان؟ گفت یک تاش نفری هست که حق یتیم میخوره. ببینین تا جایی که سر یتیم سیله کنی، تا جایی که یتیم مقصد تربیه کنی، تا جایی که دستگیری یتیم کنی، مقصد حقش میخوری. ای حسابی او دستگاه و دکان کتگی میکنی. پیامبر گو ای پشت این نفر یک تاش همینه از همه آدمای بدبخت. دویمش کسی که در دنیا حق زنک پایمال میکنه. ببین یعنی در حق زنک جفا میکنه، در حق زنک گویم که در حق زنش بسیار
بدبختی ها و سختی ها را روا میبینه. یعنی همیشه پیوسته او را آزارش میده. بسیاری مادرها و خواهرها زنگ میزنند: جوانای عزیز، باز مراجعت میکنم. من 10 بار گفتم، باز میگم، زیرا که من مسئولم. دست میبرداری، میزنی، نانش نمیتی، خبرگیریش نمیکنی، بدان که در هر لحظه همون لعنت الله، لعنت رسول الله، لعنت ملائکه ها به سرته. در هر یک لحظهش. این شریعت های برادر عزیز. همه زنهای شما یگان خواهر اپای من نیست که بگم که من مقصد به خاطر خواهر اپام، به خاطر دین گفتستم. از همین لحاظ این مردکی که این کارم در حق دو معیوب کرده است، پیش الله مهربان پیغمبر شکایت میبره. و من در حق اون مادرم حیران میشم که حق معیوب بگیری و مقصد در خودت استفاده بری. آخی او حق معیوب حتی هم مادرش حق نداره. او را باید در هم معیوب ها استفاده برن. حالا که شما مامه تا جایی که شما مثال از دیگه فرزنداتون کنده بیارین این دخترکتون یاردم کنین، این دخترکتون دل شکسته شده، این طرف شوهر نیست، این طرف فرزندکای معیوب نگاه کردن، این کار مشکله. تو چه خیلی مادری من حیران میشم، تو چه خیلی مامه من حیران میشم. برای همین شما مادری عزیز یا هر کسی باشین، وقتی از حق یتیم، از حق معیوب میخرین، این هر یک میگد حقی مردم دهد لذت به کامد، گلوگیر شود روز قیامت. ولی امروز لذت میبری، میره سر لباسک تنو میکنی، میره یکان کیلو گوشت میخری، میاری بریان میکنی میخری، مقصد لذت میبری، ای پولی و همه اینها میگد روز قیامت گلوتا میگیرن. همه اینا بگیم به تاجیکی زهر تنت میشوند. برای همین مادر عزیز، شما هم همون بیرحمی را که شوهر در حق می زن کرده است، از او در بدتر با تو کردیسه. همون گفتی تاجیکای ما بالای سوختن مکاو نکته هم طریق کردیسه. برای همین همه تون هشدارتون میتون، هم شوهره هشدار میتون، هم مادره، که از این جفاها و از این بیرحمی هاتون دست بکشید. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم میگو که من لم یرحم لا یرحم. کسی رحم نداره الله با او رحم نمیکنه. خدای مهربان خواهر شما را در این مشکلات صبر تیاو و الله مهربان این فرزندک را برای شما هم دستگیر دنیا و هم دستگیر آخرت گردونه. و جمعی خواهرها و برادرایی که این روزهای سخت این مشکلات ها را دارین، خدای مهربان توانا هست، بزرگ است که فإن مع العسر یسرا إن مع العسر یسرا میگه قرآن. هر یک پشت سختی آسانی هست، پایان شب سیاه سفید است. برای همین نامه چیدن در کار نیست. شما دانید که در حالت مصیبت هم الله در پهلوتونه. ببینید الله در پهلوتونه. در قرآن یگانه یک آیت است که انما یوفی الصابرون اجرهم بغیر حساب. خداوند در یک جای قرآن گفته که کسانی که در سختی هایی که بالاشون میارم صبر میکنن، اجر میتون که هیچ کس عدد او را نمیدانه. یعنی تمام عبادت ها در الله مهربان عدد ذکر کرده است. شریعت عدد ذکر کرده است. در عوض حج، در عوض زکات، در عوض نماز شب، در عوض حیا، در هر یک عوض اینا ثواب هاشون معینه، مگر مصیبت
الله مهربان گفت چنان اجر میتم که هیچ کس عددش نمیدونه. برامین شما آیت قرآن میگه که یا ایها الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاة. هرگاهی که سختی و مشکلات آمد شما مشکلات ها را با نماز سپری کنین. در که نماز را بخوانو، در درون نماز الله مهربان تا یاد کنو، سرت در سجده که ماندی الله را یاد کن که خدایا مقصد آن چیزی را که در درون این مصیبت و مشکلات تو میدانی من نمیدانم. خدایا مقصد به حالم رحم کن. الله مهربان خیرتان تیا و خداوند همه مشکلاتاتونه با فضل کرمش دور گردانه. اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیهم غیر المغضوب علیهم ولا الضالین. آمین یا رب العالمین.